حالتون چطوره؟ امیدوارم از هر کجای دنیا که دارید منو میبینید حالتون خوب باشه. امروز اومدم با یه غذای خوشمزه. میخوام آش شل قلمکار درست کنم. همونطور که میدونید آش شل قلمکار غذایی نیستش که خیلی با عجله آماده بشه. این آش یه نماد واقعی از سنت و فرهنگ ما ایرانیاست. جایی که صبر، هنر و عشق به غذا همه با هم یک جا جمع میشن و میشه آش شل قلمکار. شاید خیلیاتون ندونید این آش تاریخچه خیلی خاصی داره که اگه تا آخر ویدیو همراه هم باشید قراره من این تاریخچه‌ش هم براتون بگم. زیاد حرف نمیزنم، بریم به مراحل درست کردنش. قدیمی‌ها میگن آش شل قلمکار، شله به معنای همون غذای غلیظ و حلیم‌طوری اشاره داره. قلمکارم از اون پارچه‌های سنتی ایرانی گرفته شده که طرح‌های شلوغ و رنگارنگ دارن. میخواستم بگن این آش هم مثل اون پارچه‌ها پر از جزئیات و حسابی متنوع. خب همونطور که دارید میبینید من حبوبات رو از شب قبل گذاشتم قشنگ خیس خورد. فقط نکته مهمی که هست اینه که همه حبوبات رو نباید با هم قاطی کنیم. من حبوبات رو به 3 قسمت تقسیم کردم. اونایی که دیرپزه و اونایی که زودپزه رو از هم دیگه جدا کردم. حتما حبوبات رو چند بار بشورید و بذارید با آب سرد خیس بخوره. حالا اینکه چرا میگن این آش انقدر خاصه، به نظر من به خاطر مواد تشکیل دهندش. خب خیلی متنوع است. نخود، لوبیا، عدس، گوشت گوسفندی، یه عالمه سبزی معطر و کلی ادویه. خب همین تنوع اون طعم بی‌نظیرش رو ساخته. خب دوستان همونطور که دیدید ما برای درست کردن این آش به حبوبات مختلفی احتیاج داریم که من از شب قبل این حبوبات رو خیس کردم. الان آماده است که بذارم بپزه. تا حبوبات اون بپزه حدوداً بین 2 تا 3 ساعت طول میکشه. خب ما اینجا احتیاج به 3 تا دونه پیاز داریم که من همینطور که دارید میبینید نگینی خوردشون کردم. پیازای داخل آش بهتر نگینی خورد بشه. یه دونه از پیازا رو داخل همون قابلمه‌ای که قراره توش آش رو درست کنیم ریختم، با یکم روغن تفت دادم و الان میخوام حبوباتم رو بذارم تا بپزه. خب من توی این قسمت 2 تیکه آب قلم که داخل فریزر گذاشته بودم و به حبوباتم اضافه کردم. درش رو میذارم و اجازه میدم تا 1-2 ساعت خوب بپزه. سبزی آش گشنیز و جعفری، اسفناج و تره. من چون تره نداشتم از تره فرنگی استفاده کردم. خب از اونجایی که من هیچ وقت توی هیچ آشی از شفید استفاده نمی کنم و نمیریزم، توی این آشم شفید نریختم، ولی خب شفید جزو سبزیجات همین آش هستش. خب توی این مرحله حبوبات رو گذاشتم بپزه. همونطور که بهتون نشون دادم میخوام سبزیایی که از قبل شستم و گذاشتم خوش شده رو ساتوری کنم. بهتره که سبزی ها رو حتما ساتوری کنیم و با دستگاه و میکسر خوردش نکنیم. اینجا من گندم و برنجی هم که خیس کرده بودم و گذاشتم تا بپزه. یه نکته مهم اینجا هستش که تا زمانی که گندمتون نپخته اصلا همش نزنید. جا 2 ساعت از پخت نخود لوبیامون گذشته و من الان توی این مرحله ماش و عدسی که داشتیم رو بهش اضافه میکنم. 1 ساعت هم همراه این نخود لوبیا میپزه و دیگه آماده است. دوستان رسیدیم اون قسمتی که من میخوام گوشت رو بذارم بپزه. راجع به گوشت این آش هم میتونم بهتون بگم که شما میتونید از 2 نوع گوشت استفاده کنید. البته که از گوشت گوسفندی باید استفاده کنید، ولی هم میتونید از قسمت گوشت گردن استفاده کنید و هم میتونید از سردست استفاده کنید. امروز من از قسمت سردستش استفاده کردم. در هر دو صورت خیلی خوشمزه میشه و این حالت این که میگن مثلا از سردست استفاده کنیم کش نمیاد یا مثلا از
قسمت گوشت گردنش استفاده کنیم، نه، از هر دو قسمتش به اون روشی که من امروز دارم درست میکنم اگه درست کنید آشتون حسابی کش میاد و خوشمزه میشه. بریم به مرحله بعدی. روایت‌های زیادی راجع به این آش شله قلمکار وجود داره که معروف‌ترینش برمیگرده به دوره ناصرالدین شاه قاجار. میگن یه روز ناصرالدین شاه تصمیم میگیره یه مهمونی خیلی بزرگ بگیره، به آشپزای دربار میگه که یه غذای خوشمزه درست کنید که خیلی مقوی باشه. از اونجایی که این غذا برای جمعیت زیادی آماده میشد، همه آشپزا و کارکنان دربار دست به دست هم میدن و اونقدر این غذا شلوغ و پر از مواد بوده که بهش گفتن آش شله قلمکار، چون تنوعش مثل طرحهای پیچیده و رنگارنگ پارچه‌های قلمکاری بوده. الان همونطور که دارید میبینید حبوبات ما آماده شد، خوب پخته، ببینید کاملا پخته و آماده است. خب برای اینکه حبوباتمون رو له کنیم اول یه مقدار از حبوبات رو برمیداریم، یه مقدارش رو نگه میداریم، یعنی همش رو نمیکوبیم. اندازه یک کاسه ازش برمیدارم و بقیهش رو میخوام با گوشت‌کوب برقی خوب میکس کنم. خب همین مقدار کافیه. گندم و برنجم من با همین گوشت‌کوب برقی میکسش کردم. خب الان باید این گندم رو به اون حبوبات دیگه‌مون اضافه کنم. الان خوب همش میزنیم و توی این مرحله آب گوشتی که داشتیم من باید بهش اضافه کنیم. الان من گوشت رو جدا میکنم و آبش رو به این آشمون و همینطور میتونید یه مقدارم آب جوش بهش اضافه کنیم. اون مقداری که ازش برداشته بودیم من بهش اضافه میکنیم. خب همونطور که دارید میبینید گوشتمونم آماده است. فقط بعد بذارم تا زیرش رو خاموش کنم و اجازه بدم یه مقدار خنک بشه. البته روایت‌های دیگه هم هست که میگن مردم هم تو درست کردن این آش نقش داشتن. هر کسی از تو هر محله و روستایی که میتونسته میومد، یکی حبوبات میآورده، یکی گوشت میآورده، یکی سبزی و بعد همه با هم آش رو آماده میکردن. اینجوری هم غذای جمعی بود، هم باعث دور همی و شادی مردم میشد. من الان آب گوشت رو داخل آش ریختم. اون چوب دارچینی هم که داخل آب گوشت بوده حتما در بیارید، حتی همون 2 سیری که داخلش بود. و الان این گوشت رو به این شکل اول ریش میکنیم و اگه گوشتمون استخون داشت حتما باید استخونش رو جدا کنیم و اینکه حتما اواخر پخت گوشت نمک رو بهش اضافه کنیم که من این کارو کردم. این آش هر چقدر گوشتش زیاد باشه خوشمزه تر میشه. من گوشت رو حسابی کوبیدم و به این شکل در اومده. میخوام به آشمون اضافه کنم. دیگه از اینجا به بعد باید خوب آش رو هم بزنید چون امکان داره آشتون ته بگیره. خب من الان توی این مرحله پیازی که سرخ کرده بودم به آشمون اضافه کردم. روغنم نگه میدارم تا باهاش پیازایی که خلالی خورد کرده بودم و میخوام برای تزیینش بریزم و توش سرخ کنم.
خب باید حسابی این آش رو به هم بزنیم، انقدر که گوشتی که داخلش ریختیم خودش رو باز کنه و آشمون هم ته نگیره، چون این آش میتونه زود ته بگیره. پس حتما به طور مداوم تا جایی که میتونید همش بزنید. خب دوستان، تو این فاصله که آش گذاشتم تا جا بیفته میخواستم چند تا چیز راجع به این آش بهتون بگم که البته بیشتر برای دوستامون که از خارج از ایران هستن، یعنی خارجی هستن و دارن ویدیوی من نگاه میکنن، اکثرا برای دوره همیه ها یا نظریهایی که دارن این آش رو درست میکنن، چون همونطور که دارید میبینید هم زمانش خیلی طولانیه و هم خیلی صبر و حوصله میخواد. میتونم بهتون بگم که درست کردن این آش به مقدار خیلی زیاد واقعا کار یک نفر نیستش. به خاطر همین توی ایران آقایون درست میکنن و خیلی ها نظری این آش رو میدن. اینطوری که من میدونم قشنگ از شب این آش رو میذارن، البته همینجور که گفتم از چند روز جلوتر حبوباتش رو خیس میکنن، موادش رو آماده میکنن و از یک شب جلوتر شروع میکنن به درست کردنش. تا نیمه های شب این آش رو به هم میزنن و دم صبح درش رو میذارن و صبح زود این آش آماده میشه. الان تلخون رو بهش اضافه میکنیم. من تلخون خشک داشتم. اصلا این آش با تلخون خیلی مچه و خیلی خوشمزه میشه. الان تلخون و مرزه‌ای که داشتیم من بهش اضافه میکنم. اینم سبزی مرزه است. تقریبا از هر کدوم یک قاشق پر غذاخوری بهش اضافه کنم. من یکم تلخونش رو بیشتر کردم. میگم تلخون خیلی خوشمزهش میکنه. خب بازم همش میزنیم همچنان. چه عطر و بویی هم داره. دوستان تو همین مرحله نمکش هم بهش اضافه میکنیم کم کم، چون من میخوام الان نعنا داغش رو درست کنم، میخوام نمک رو به نعنا داغش اضافه کنم، ولی همینجا میتونید به خود آش هم نمک رو اضافه کنید. این آش تقریبا 1 ساعت دیگه جا داره تا بپزه. الان نعنا داغش هم درست کردم. این آش روغن زیادی احتیاج نداره. من نصف روغن رو فقط برای این نعنا داغ و نصف دیگرش رو برای پیاز داغی که درست کردم داخل آش استفاده کردم. داخل نعنا داغمون یه مقدار حتما فلفل سیاه خیلی خوشمزه میکنه. یه مقدار فلفل سیاه. نعنا داغ احتیاج نیست خیلی حرارتش بالا باشه، یه مقدار که تف دادید کافیه. خب الان تقریبا 2 ساعت گذشته و آشمون آماده است. خب الان نعنا داغشم میریزم. یه مقدارشو میریزم و یه مقدارشو نگه میدارم برای روش. خب اینم از آش ما که بخواستم از نزدیک بهتون نشون بدم. دیگه میخوام خاموشش کنم. خیلی عالی شده. عطر و طعمش من که چشیدم همه چیش کافی بود. حتما شما قبل از اینکه از رو گاز بردارید نمکش و فلفلش رو تست کنید. یعنی نمیخوام بگم، میخوام خودتون درست کنید و از خوردنش کیف کنید. عالی شده. برم بکشم و بهتون نشون بدم. خب دوستای عزیزم، همینطور که دارید میبینید آش خوشمزه ما آماده شد. مرسی که تا اینجای ویدیو همراه من بودید. امیدوارم که این غذای خوشمزه رو درست کنید و کنار عزیزانتون از خوردنش لذت ببرید. اگه این ویدیو براتون مفید بود لطفا لایک و سابسکرایب یادتون نره.